دور داره. برو. گاز ایرانی؟ خودش گرفته رفت دیگه جازش شد. یا امام بزنیم؟ چیرز. پودر سیر. من انقدر میتونم فوتش آقای دلفگار 32 تا سر اراده ایستانی گرفتن خیلی زود برگشت و پلیس امنیت عمومی سمی رو میشناسی؟ رنا نه نادیا اصلا از اون نمی‌دونم. نادیا اولین دستگاهی رو من ازش خوردم دیگه. روزی پاسورد می‌گفتم. تصمیم گرفتم برم. آزاد. ای به من کار نمی‌کنم. دست در کار خواهرم. بچه لطفا بخورید چون من خیلی